جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة. بهترین گنج دختران چیست؟ به نام عزت پاک با عرض سلام و ادب و احترام. یکی از عالمان میگوید بسیار سعی کردم تا ببینم که موسی علیه السلام چه چیزی در آن دختر دیده بود که 10 سال عمر پربرکت خود را صرف مهریه او کرد و این جواب را در کلام پروردگارم یافتم. خداوند در سوره قصص آیه 25 میگوید با شرم و حیا قدم میبرداشت. پروردگار در وصف همسر پیامبرش از چهره و اندامش سخن نگفت، بلکه بزرگترین گنج وجودش که شرم و حیا بود از آن توصیف کرد. بله خواهران ایمانیم، امروز بسیاری از خواهران ما این گنج که حیا است این را از دست داده اند. چنانکه که بر ما معلوم است در شبکه‌های اینترنتی صورت‌های خود را می‌گذارند، عورت خود را کشاده اند، با مردان نامحرم گفتگو می‌کنند. خواهران عزیزم بدانید که شما مادران آینده هستید. اگر شما اصلاح شوید آینده امت محمد صلی الله علیه و سلم اصلاح می شود. اگر شما مادران خوب با حیا و با ایمان با علم باشید آینده فرزندان با ایمان با حیا و فرزندان با علم را تربیت می کنید، چون زمین حاصل خیز حاصل خوب را می دهد. پس خواهران عزیزم به سوی پروردگار خود بازگردید، از گناهان توبه کنید. حاضرم وقت است به سوی خداوند با توبه نصوح بازگردید. از این کردار خود، از این عملهای زشت خود دست بکشید و مثل همسر موسی علیه السلام با شرم قدم گذارید. و سلام بر آن شخصانی که راه هدایت را پیش گرفتند.